حالا این 40 شعیره مقدسه نیست. چرا؟ این تو دنیا تجلیل از امام حسین علیه السلام حساب میشه یا نه؟ بله، شعیره مقدس است. و هر کی هر قدر بتونه کمک کنه، به پول، به تشویق، به کتاب، به CD، به زبون، تو کشورهای اسلامی، داخل عراق، خارج عراق، همینجا من باز از اهل عراق، از همه عرض کردم تشکر میکنم، بالخصوص اهل عراق که انصافا نسبت به این شعائر مقدسه امام حسین علیه السلام، خصوصا در دهه عاشورا و در 40، اون فقراشون، اون ناتواناشون، اون بیچاره هاشون خیلی کمک کردن. امیدوارم دیگران از اهل عراق این را یاد بگیرن.